دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. خواستم کاغذها رو جایی بذارم و از اتاق برم بیرون که قامت جهان تو چارچوب درمانه از این کار شد. برگه ها تو دستم بودن و نگاهم میخوبه نگاه جهان خان. دستاشو به دو طرف در گرفته بود و منو نگاه میکرد. از زور ترس و وحشت و دلنگرانی و فکر و خیال سرم گیج رفت. دست به گوشه ی میز گرفتم و داشتم میافتادم که دستی منو میون زمین و آسمون گرفت و صورت جهان خان جلو چشمم اومد و دیگه بعدش چیزی ندیدم. با حس خنکی دستی که به صورتم میخورد چشمامو باز کردم. جهان خان بالا سرم بود و لیوان آبی دستش. چشمای باز منو که دید گفت خوبی؟ وحشت زده از جا بلند شدم و گفتم من آروم باش، بذار حال سر جاش بیاد. من باید برم پایین. میری؟ نگران نباش، کسی نمیدونه اینجایی. اینو که گفت کمی خیالم راحت شد، اما نه اونقدری که بتونم اونجا بمونم. به سختی خودم رو بالا کشیدم و به دیوار پشتم تکیه دادم. حالم بهتر بود. روبروم نشست و گفت چرا یواشکی وارد اتاق من شدی؟ اینجا چی کار داری؟ دلم میخواست زمین دهم باز کنه و من برم داخلش تا دیگه هرگز چشمم به چشم جهان خان نیفته. به هر سختی بود لب باز کردم و گفتم من نذاش حرفم ادامه بدم که گفت اصلا بگو ببینم کلید از کجا آوردی؟ من در رو قفل کرده بودم. آخه دختر، شاید من توی این اتاق سر لا اله الا الله. آخه تو چطور وارد این اتاق شدی؟ سرمو زیر انداختم و گفتم ببخشید. حالا منم که بخشیدم، اما این چه دل و جرأتیه که تو داری؟ میدونی اون شوهرت اگه بفهمه؟ سری گفتم نیستن، رفتن شهر. آهان، پس بگو چرا خانم دلدار شده؟ هیچ وقت اینجوری با جهان خان حرف نزده بودم و همیشه جدی و رسمی بود. نهایت مهربونیش این بود که بگه خوبی. وای که اگه کسی میفهمید من بیچاره میشدم، نگم از اشک پشت پلکام که غوغا میکرد و هر آن منتظر باریدن بود. واسه همین آروم گفتم لطفاً نگید من اینجا بودم. خواهش میکنم ازتون. دستی تو موهاش برد و کمی فکر کرد و گفت باید در مورد این موضوع فکر کنم. ترسیده چشمامو بهش دوختم و گفتم لطفاً، خواهش میکنم. باشه، اما یه شرط داره. با وحشت زل زدم تو چشماش و گفتم چه شرطی؟ نگاه موذیانه‌ای بهم انداخت و گفت دنبال چی بودی؟ نفسی از سر آسودگی کشیدم و گفتم هیچی. آدم واسه هیچی اینطور ترس و به جون میخره، اونم یه زن آبستن. نگاهی به کاغذای وسط اتاق انداخت و گفت خوبه، معنی هیچو هم فهمیدیم. دنبال اینا بودی؟ گفتم من دنبال چیزی نبودم، فقط کنجکاوی بود. بعدم میدونستی اینا تو اتاق منه؟ نه. خندید جوری که تا حالا اینطور خندیدنشو ندیده بودم. کمی که به خودش مسلط شده تا مداد آخه پس کنجکاو چی بودی دختر؟ من کنجکاو این اتاق بودم. خندش تبدیل به لبخند محوی شد و تو چشمام نگاه کرد و گفت و من؟ آره. نمیدونم چرا نتونستم نگاه ازش بگیرم. یا آن دلم لرزید. یه حس خیلی خوب به دلم افتاد، جوری که هیچ وقت اون حسو تجربه نکرده بودم. چقدر گذشت که چشم تو چشم هم بودیم نمیدونم، ولی صدای کسی از پایین اومد که داشت میگفت انگار صدا از بالاست، نکنه کسی بالا رفته. جهان یهو به خودش اومد و از جا بلند شد و درو بست و سری قفلش کرد و آروم دست روی لبش گذاشت و گفت صدایی که از خدمتکار اومد که داشت از پله ها بالا می اومد پشت در اتاق جهان خان. چند باری صدا زد و گفت کسی اونجاست؟ دستگیره رو هم پایین آورد و چون دید در قفله از همونجا گفت کسی اینجا نیست، خیالاتی شدی. و صدای پاش اومد که رفت پایین. نفسم و پرهرس بیرون دادم و گفتم اوف، نزدیک بود آبروم بره. جهان کاغذای افتاده وسط اتاق و جمع کرد و گفت دفعه دیگه خواستی بیای اینجا وقتی بیا که خودم باشم. شاید چیزی باشه که نخوام کسی ببینه. انگار دل و جرأت پیدا کرده بودم که گفتم چیزی بیشتر از این. و کاغذی که عکس شهلا روش بود و از دستش کشیدم. جلوش گرفتم و گفتم خاله شهلا، دقت کردی چقدر چشما شبیه منه؟ نگاهی به من و نگاهی به عکس انداخت و گفت بدش به من. بی توجه به حرفش گفتم برات عجیب نیست؟ بعد خلق پشت به من کرد و گفت نیست. با لحنی که 1000 تا هایش و تمنا توش بود گفتم جهان،
اولین بار بود صداش میکردم. هیچ وقت تا اون روز صداش نکرده بودم. یا اگرم کرده بودم احتمالاً جهانخان بود که اصلاً خاطرم نبود. ناخودآگاه برگشت طرفم و گفت جانم. با این کلمه ای که گفته بود متعجب نگاش کردم. سری خودشو جمع و جور کرد و با صدایی که میلرزید گفت ببخشید، منظوری نداشتم. میشه بری؟ سری تکون دادم و سری از اتاق بیرون رفتم. همه جا رو پاییدم و برگشتم تو اتاقم. ولی حس و حالی که داشتم وصل نشدنی بود. کاری کرده بودم ممنوعه. اونقدر ممنوعه که اگه رسول میفهمید تو حیات شالم میکرد. ولی بعضی از حسا انگار دست خود آدم نیست. نمیتونم از حس و حال اون لحظم بگم. یعنی قابل وصف نبود. باید فقط اونو تجربه میکردی تا میفهمیدی. نفهمیدم جهان رفت یا نرفت. اما تو غروب که حلیمه اومد از اتاقم پامو بیرون نذاشتم. ولی وقتی حلیمه برگشت تا منو دید گفت منو فرستادی پی تفریح که خودتو حبس کنی این اتاق. دلم میخواست داد میزدم و میگفتم حبس نکردم. به جاش چیزی رو تجربه کردم که توی تمام عمرم تجربه نکرده بودم. حتی اگه ممنوعه، حتی اگه جرم. حلیمه که انگار متوجه حالم شده بود گفت چه تابان؟ پریشون احوالی. انگار حالت خوش نیست. گفتم نه، خوبم. پس چرا تو هپروتی؟ نه، استراحت کامل کردم، الانم خوبم. چی بگم؟ خدا کنه همینطور باشه. روز بعد اهالی عمارت برگشتن و با زندگی برگشت به حالت کسالت بار قبلش. رسول پیراهنی برام خریده بود و وقتی بهم داد گفت البته بعید اندازت بشه. نگاهی به خودم انداختم و گفتم چاق شدم رسول. سری تکون داد و گفت چی میشد شما زنا آبستن که میشدید اینطور از ریخت و قیافه نمی افتادید. با این حرفش وا رفتم. توقع هر چیزی رو داشتم جز این چیزی که گفته بود. دلم میخواست تا میخورد میزدمش. پیراهنو انداختم گوشه‌ای و گفتم شما هم بچه دار نمیشدید خوب بود. حق به جانب نگام کرد و گفت چرا بهت بر میخوره؟ بر نمیخوره. خیلی خوب، باشه. بیا که میدونم دلت برام تنگ شده. رومو کردم اون برا گفتم اصلا نه. ولی من دلم تنگ شده. از ریخت و قیافه افتادم. دلت واسه چی تنگ شده رسول؟ خوبه تو هم فقط یه حرفو میگیری و کشش میدی. اینا رو گفت و بلند شد و از اتاق زد بیرون. مهین که انگار منتظر بود رسول بره اومد داخل اتاق. چپ چپ نگاش کردم و گفتم ببخشیدا اما اینجا طویله نیست. در میزدی بد نبود. بی توجه به حرفی که زده بودم گفت چیه؟ رسولو که فراری دادی. نکنه آدم غریب میاری پیشت. با عصبانیت گفتم منو نگاه. اما نذاش ادامه بدم. پیراهنی که انداخته بودم رو زمینو برداشت و گفت اه نپسندیدی؟ با دست اشاره‌ای کردم و زیر لب گفتم برو بابا. که گفت ببین تابان، این چند روز من و رسول خیلی با هم خوب بودیم. انگار ما هم میتونستیم زن و شوهر خوبی باشیم. البته اگه پای کسی وسط نبود. برگشتم نگاش کردم و گفتم چطور 5 سال نمیتونستی؟ حالا که من اومدم یادت افتاده؟ نیشخندی زد و گفت میدونی چیه؟ الان که تو آبستن شدی و من آبستن نیستم رسول برمیگرده پیش من و این بهترین موقعیته که من اونو بکشونم سمت خودم. بی تفاوت بهش گفتم باشه، واسه خودت نگهش دار و حواست باشه یه وقت از دستت نره. با غیظ گفت همین کارو میکنم. موفق باشی. اشوه‌ای اومد و از اتاق زد بیرون. از اون مهینه بی سر و زبون و مظلوم این چیزا واقعا بعید بود. اعصابم از دست رسول خراب بود و مهین بدترش کرده بود. هرچند خودم دوست داشتم کلا رسول نباشه. ولی خب این که اونطوری بهم حرف زده بود برام گرون بود. روز بعد سر سفره صبحونه همه بودن جز رسول و جهانخان. البته که جهانخان اکثر مواقع نبود. حاج جعفر که دید رسول نیست پرسید کو رسول؟ هاجر خانم جواب داد از زناش بپرس حاجی، از من میپرسی؟ که یهو مهین گفت دیشب اتاق تابان بوده. حاج جعفر نگاهی به من انداخت و گفتم اومد ولی رفت. کجا؟ نمیدونم. اخمای حاج جعفر تو هم رفت و همه ساکت شدن که یهو در باز شد و رسول اومد داخل. سلامی داد و نشست سر سفره که حاج جعفر گفت دیشب کجا بودی خونه نیومدی؟ کار داشتم آقا جون. چه کاری؟ رسول خواست چیزی بگه که در سالن به شدت باز شد و چند تا از نگهبانا و مردی که هراسون داشت می اومد داخل با هم وارد شدن. تا نگهبانا بیان توضیح بدن که این مرد بی اجازه وارد شده، مرد شروع کرد به گریه‌ساری و گفت حاج جعفر دستم به دامنت، به دادم برس. حاج جعفر متعجب از جا بلند شد و گفت چه خبرته؟ چرا اینجوری سرتو انداختی اومدی اینجا؟ نمیبینی اینجا زن و بچه هست؟ حالا چی شده؟ حاج جعفر
هنوز کلمه‌ای از زبونش خارج نشده صدای شیون و زاری از حیاط بلند شد و همه رفتیم سمت حیاط. زنی بچه کوچیکی روی دستش بود و داشت حبار میکشید. حاج جعفر رو به مرد گفت: حرف بزن مرد، چی شده؟ تب کرده آقا، کف بالا میاره، هیچ جوره حالش خوب نشده، به دادم برسید، الانه که بچه‌مو از دست بدم. به خدا بعد از 10 سال نظر و نیاز گیرمون اومده. حاجی رو به محمد گفت: محمد بابا، برو اتومبیلو بیار برسونش به طبیب. محمد سری رفت به اتومبیل و یک به دو نرسیده همراه اون مرد و زن رفتن. ولی رسول حتی از جاشم بلند نشده بود. محمد و اون زن و مرد که رفتن همگی برگشتیم سر سفره که هاجر خانم گفت: این چی بود دیگه سر صبحی؟ نمیدونم این چه عمارتیه که انقدر بیدر و پیکره. حاج جعفر، با این نگهبانای دم در یه برخوردی داشته باش. یعنی چی که نتونستن جلوشو بگیرن بیاد داخل؟ هر مشکلی هم داشت میتونست تو حیاط برطرفش کنه. اینجا حریم خصوصی ماست. حاج جعفر کلافه سری تکون داد و گفت: خیلی خوب، حالا شلوغش نکن، کاریه که شده. رسول بی توجه به این صحبت‌ها از جا بلند شد و رفت سمت اتاق مهین. مهینم که کنار دست من نشسته بود گفت: ببین منو، تو فراریش دادی، اونم پناه آورده با اتاق من. چیزی نگفتم. که حاج جعفر رو به هاجر خانم گفت: این وسط رسولم خوب از زیر جواب دادن در رفت. اون روز گذشت و رسول سراغی هم از من نگرفت. منم از اتاق بیرون نرفته بودم. واقعا انگار فقط همون روزای اول و ماه‌های اول براش جذابیت داشتم و حالا شده بودم یه آدم عادی توی زندگیش. دقیقاً همون چیزی که قبلا ازش شنیده بودم. این که هر روز با یه زن بود و به زن خودش قانع نبود. با خودم گفتم: ای تابانه بیچاره، چی فکر می‌کردی و چی شد؟ خیال می‌کردی که با اهمیت دادن بهش و محبت کردن بهش میتونی اونو بکشونی سمت خودت. ولی زهی خیال باطل. ذات که خراب باشه نمیشه درستش کرد. دقیقاً همون چیزی که حلیمه بهم گفته بود. هرچند من راهی جز این نداشتم. یا باید تا روزی که زنده بودم تارک دنیا میشدم و تو مطبخ این عمارت کلفتی میکردم و میپوسیدم، یا باید این راهو انتخاب میکردم که من بین بد و بدتر بدو انتخاب کرده بودم. از اونور از روزی که رفته بودم اتاق جهانخان ذهنم درگیر اون عکس و اون زن بود. ولی خب نه کسی رو دیده بودم، نه موقعیتی پیش اومده بود که بتونم از کسی چیزی بپرسم. از جهانخانم خبری نبود. گویا واقعا میخواست نقل مکان کنه. چون اگه بودش بالاخره در طول روز یه بارم که شده از خودش آثاری به جا میذاشت. حلیمه اون روز موقع نهار اومد دم در اتاق و گفت: چرا چیزی نخوردی تا صدوقت بشم؟ نمیخوام حلیمه، اصلا گشنم نیست. مگه میشه؟ تو چیزی نمیخوای ولی این بچه میخواد. یه حوصله گفتم: حلیمه یه چیزی بپرسم؟ تو شهلا رو میشناختی؟ حلیمه یه رنگش پرید. دیگه خوب میشناختمش. خط به خط صورتشو از بر بودم. نگاهشو دزدید و گفت: شهلا کیه؟ تو بگو حلیمه. من چی بگم؟ بگو شهلا کیه؟ من چه میدونم دختر؟ کی از شهلا به تو گفته؟ تو که میگی نمیشناسیش، پس چی کار داری؟ کی ازش بهم گفته؟ من گفتم: حلیمه راستشو بگو. من میدونم شهلا کیه و اینکه چقدر چشما شبیه منه، اما تو بگو برام، شهلا با من چه ارتباطی داره؟ تو از کجا میدونی کیه و شبیه توه؟ بماند، حالا هم نمیخواد چیزی بگی، بالاخره که من خودم از یه جایی میفهمم. حلیمه ترسیده بازوهامو گرفت و گفت: تابان جان، میخوای چی کار کنی؟ هیچی، تو چرا ترسیدی؟ با تحکم گفت: ببین منو تابان، جان عزیزت، جان همین طفل معصومی که به شکم میکشی، دست بردار از این کارا. با تعجب نگاش کردم و گفتم: چه کاری؟ مگه میخوام چی کار کنم؟ تو چرا انقدر ترسیدی؟ نترسیدم جونم، میگم دنبال کاری که برات سودی نداره نرو. اگه سود نداره ضررم نداره. میخوام بدونم کی بوده و چرا باید اینقدر شبیه به من باشه. اصلا مگه میشه دوتا غریبه اینقدر شبیه به هم باشن؟ دستمو گرفت و گفت: منو ببین. تو. صدای هاجر خانم اما باعث شد حلیمه سکوت کنه. هاجر خانم دوباره طبق معمول بدون در زدن در رو باز کرد و توی چارچوب در ایستاد و گفت: حلیمه یالا برو بیرون. حلیمه چشمی گفت و رفت. هاجر خانم رو به منو خیلی بی مقدمه گفت: حواست به شوهرت هست؟ گفتم: چطور؟ منو ببین دختر، تو رو رسول خودش خواست. منم با اینکه مخالف بودم اما قبول کردم. ولی انگار تویی که خودشم انتخاب کرده نمیتونی پابندش کنی به خودت. حواست هست باز شبگردی شروع شده. با این حرف هاجر خانم انگار یکی یه سطل آب یخ ریخت روی سرم. درست رسول پیش من نمی اومد.
ولی خب فکر می‌کردم این مدت تو پیش مهین مونده. واسه همین گفتم شبگردی؟ بله، وقتی پیش تو نیست نباید بپرسی کجاست. گفتم خب پیش مهینه دیگه. منو باش. بچه‌مو دادم دست کی. گفتم همچین میگید بچه، انگار 2-3 سال است. مرد گنده‌ای واسه خودش. پیش مهینم نباشه پس رفته دنبال اصلش. درسته؟ ای لعنت بهش. هاجر خانم یهو عصبانی شد و گفت هوی، درست حرف بزن. داری درباره بچه من حرف میزنی. خوب گوشاتو باز کن. مهین تکلیفش مشخصه. از اولم نمیخواستش. ولی تویی که خودش تو رو خواسته سر به راهش کن. وگرنه کلاش با حاجی میره تو همو این وسط همه میسوزن. مستحصل گفتم چه کنم؟ بچه‌س بزنم تو سرش بگم سر وقت بیا خونه؟ اینو که غلط کردی و بیجا میکنی. اما باید یکم بلد باشی چطور شوهرتو نگه داری. والا ما هم شوهر داشتیم. مریم هم شوهر داره. هرچی که هست مال کار نابلدی شما هست. نه پسر من. در حالی که دیگه انگار هیچی واسم مهم نبود زل زدم تو چشماشو گفتم ذاتش خرابه هاجر خانم. ذاتش. هاجر خانم از سر جاش نیمخیز شد و خواست بیاد سمتم. اما نگاه خیره و سرد منو که دید انگار پشیمون شد و گفت تابان، رو اعصاب من راه نرو. کاری که بهت میگم و بکن. شوهرتو سر راه بیار و تمام. رو حرف منم حرف نباشه. در ضمن یک بار دیگه جلو روی خودم یا حتی پشت سرم باد به گوشم برسونه که به پسرم بی احترامی کردی، میدونم چطور حقتو کف دستت بذارم. بعدم با عصبانیت و صورتی قرمز شده از اتاقم زد بیرون. از یه ور از کاری که حدس میزدم رسول میکنه اعصابم خورد بود. از یه طرفم حرفای هاجر خانم. انگار بچه بود که باهاشو ببندم و نذارم بره بیرون. یه جور طرفداریشو میکرد و میگفت ایراد از شماست که انگار خودشم باورش شده بود پسرش هیچ عیب و ایرادی نداره. اون شب از سر شب نشستم و چشم دوختم به حیاط تا ببینم رسول کی میاد و کی میره. هوا تاریک بود که اومد. توی حیاط دست و روشو شست و وارد ساختمون شد. ولی پیش من نیومد. از اتاق رفتم بیرون. توی سالن تک و تنها نشسته بود. منو که دید ابروی بالا انداخت و گفت یالا تابان خانم. سلامی دادم و کنارش نشستم و گفتم سایت سنگین شده آقا. چه کنم؟ میدونی چند شب نیومدی اتاقمون؟ چیه؟ داری دعوتم میکنی به رخت خواب؟ رسول. خب چیه مگه؟ دروغ میگم. بگو دروغ میگی. نباید حالا احوالی از ما بگیری. چشماشو ریز کرد و گفت ما مثلا آبستنم. بچه تو شکممه. آهان. حالا هر وقت دنیا اومد سری بهش میزنم. یکی به بازوش زدم و گفتم چته تو رسول؟ من هیچی. بقیه کجان؟ کی میام بریم شام بخوریم بریم دنبال بدبختیمون؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم بدبختی اونم این موقع شب؟ امشب پیله کردی یا تابان؟ آخه این موقع شب تو سرما کی میره دنبال بدبختیاش؟ من؟ مشکلیه؟ آره مشکل رسول. نکنه باز برگشتی سراغ کارای قبلیت. هان گره ابروهاش تو هم شد و گفت تابان بفهم چی میگی. من میفهمم رسول. وگرنه تو این سرما این موقع شب کسی از خونه گرم و نرمش جم نمیخوره. چه برسه به این که بره دنبال بدبختیاش. رسول خواست بلند شه که آروم گفتم ببین رسول، اگه چیزی ازت ببینم والا که خودم پیش حاجی رسوات میکنم. برگشت و با غیظ نگام کرد و گفت تو به ریش 7 جد و آبادت میخندی. گفتم حالا میبینی. با قدمایی محکم از در سالن بیرون زد و منم عصبی رفتم تو اتاقم و از پنجره دیدم که داره از در عمارت بیرون میره. باید میفهمیدم کجا میره. واسه همین سری لباس پوشیدم و آروم از در اتاق رفتم بیرون. کسی نبود و راحت از ساختمون زدم بیرون. با 1000 جور ترس و لرز از اینکه کسی منو ببینه تو تاریکی شب از پشت مطبخ و درخت رد شدم تا اونایی که توی عمارت بودن منو نبینن. از دم در زدم بیرون و دیدم رسول داره میره سمت ده. پیاده بود. پیدا بود نمیخواد جلب توجه کنه. وگرنه با اسب میرفت. با اینکه تاریک بود و سرد ولی باید میفهمیدم کجا میره. رسیده بود به خونه اهالی. با اینکه اون ساعت تقریبا پرنده پر نمیزد اما از ترس دیده شدن کامل سر و صورتشو پوشونده بود. منم شالمو محکم تا زیر چشمام آورده بودم. پشت دیواری کمین کردم و دیدم رفت سمت خونه‌ای و بدون در زدن وارد شد و درو بست. وا رفتم. اینجا کجا بود دیگه؟ انگار هاجر خانم راست گفته بود. رسول واقعا باز داشت کارشو از سر میگرفت. وقتی به خودم اومدم که تنها وسط کوچه بودم و ترس کل وجودمو برداشته بود. رفتم سمت در و دستی بهش کشیدم. ولی بسته بود. اگه کسی منو میدید خیلی بد میشد. توی کوچه باریک بودم.
خونه رو یاد گرفته بودم و میتونستم فردا بیام و ببینم چه خبره. اصلا خونه یکی هست. همه جا تاریک بود و من باید اون مسیر رو دوباره تا عمارت برمیگشتم. اومدنی چون پشت سر رسول بودم ترسی نداشتم. اما الان ترس کل وجودم رو گرفته بود. لعنتی به رسول فرستادم و اشکام شروع به ریختن کردن. مونده بودم حیرون وسط کوچه. مسیری که میرسید به عمارت یه تیکش واقعا خالی از هر ساختمون و خونه‌ای بود. موقع اومدن چون رسول جلوم بود ترسم کمتر بود. ولی الان وحشت داشتم. ولی چه میشد کرد؟ باید برمیگشتم وگرنه یخ میزدم. بسم اللهی گفتم و راه افتادم سمت عمارت. از خونه ها که فاصله گرفتم پاهم از حرکت ایستاد. چشمامو بستم و گفتم آروم باش تابان. سری برو تا زودتر برسی. به اطرافم نگاه نکن. آروم فقط جلوتو نگاه کن و برو. یالا دختر خوب. 2-3 قدم بیشتر بر نداشته بودم که صدای اتومبیلی از پشت سرم شنیده شد. چشمامو بستم و خدا می‌کردم که منو نبینه. توی ده ما فقط کلاً یه اتومبیل بود. اونم اتومبیل حاج جعفر که دست محمد بود. و البته مواقعی که جهان خانده بود اونم اتومبیل داشت و هر کدوم بودن واسه من خیلی بد بود. سعی کردم از گوشه راه برم تا کمتر توی دید باشم. ولی خب اون اتومبیل 2 قدم جلوتر از من ایستاد. اتومبیل جهان بود. منم ایستادم. ازش پیاده شد و انگار توی تاریکی نمیتونست منو ببینه که گفت خانم این وقت شب اینجا چی کار دارید؟ کجا میرید؟ حرف میزد و جلو میومد. سرمو زیر انداخته بودم تا نبینه من کیم. که باز گفت خانم با شما حالتون خوبه؟ میخواستم بدون اینکه جوابش رو بدم راهمو پیش بگیرم که یا از کنار راه تو تاریکی روباهی دوید وسط و من که انگار غافلگیر شده بودم ترسیده جیغی کشیدم. جهان انگار تازه متوجه شد که منم که با تعجب گفت تابان تویی؟ دیگه نمیشد انکار کرد. لعنتی به اون روباه فرستادم و گفتم آره منم. این وقت شب اینجا چی کار میکنی دختر؟ دیوونه شدی؟ ترس و خشم و ناراحتی و نفرت و کینه همه چی روی هم جمع شده بود و اولین نفریم که دم دستم اومده بود جهان خان بود. واسه همین سرش خالی کردم و گفتم آره دیوونه شدم. دیوونم کردن. چیه؟ میخوای بری گزارش بدی؟ یالا برو خبر برسون به اهل عمارت که عروستون این وقت شب وسط راه بود. یالا دیگه. جهان اما با آرامش گفت آروم بگیر. نفس بکش. چه خبرته تابان؟ کی خواست بره خبر ببره؟ دارم ازت میپرسم کجا بودی؟ گفتم پی خوش گذرونیم. به تو ربطی نداره. دهنش باز موند ولی زود خودشو جمع جور کرد و گفت بیا بشین توی اتومبیل داری میلرزی. نیازی نیست. یعنی چی که نیازی نیست؟ بیا ببینم. آستین لباسمو گرفت و منو مجبور کرد سوار اتومبیلش بشم. انگار وقتی نشستم تازه فهمیدم چه حال بدی دارم. خودشم سوار شد و گفت خب کجا برم؟ قبرستون. چی؟ ببر منو چال کن و برگرد. به خدا که اگه کسی دنبالم بگرده. فقط اینطور من راحت میشم و خلاص. جهان عصبی در حالی که داشت جلوشو نگاه میکرد گفت حرف بی خود نزن. تعریف کن ببینم چی شده. تو اینجا چی کار میکردی؟ اونم این ساعت شب. در حالی که از شدت عصبانیت و ترس یا حتی سرما به خودم میلرزیدم دهن باز کردم و گفتم دنبال رسول بودم. رسول؟ این وقت شب؟ خب چرا تو باید دنبالش باشی؟ مگه کسی توی عمارت نبود؟ بعدم الان رسول کجاست که تو دنبالشی؟ بود ولی خودم باید می اومدم. خب پس گو رسول. دیگه نمیتونستم بیشتر از این خودم رو کنترل کنم. واسه همینم با صدای بلند زدم زیر گریه. بلند گریه میکردم و به خودم لعنت و نفرین میفرستادم. انگار هیچ خجالتی هم از مردی که روبروم نشسته بود نداشتم. شایدم واسه این بود که تو این مدت شناخته بودمش و میدونستم آدمی نیست که قضاوتم کنه. جهان خانم کامل سکوت کرده بود تا من کمی آروم بشم. بعد از دقایقی از بلند گریه کردن خسته شدم و کمی آروم گرفتم که گفت تابان منو ببین. بگو چی شده؟ با این حرف جهان دوباره گریه آرومم به حقیق تبدیل شد که جهان ترسیده گفت خوبی؟ سری تکون دادم که گفت خب حالا میگی چی شده؟ میونه همون حال زار و گریه و حقیق گفتم چند وقته که رسول شبا نمیاد عمارت. یعنی میاد ولی پیش من نبوده. منم فکر میکردم پیش مهینه تا اینکه امروز فهمیدم پیش اونم نبوده. پس کجا بوده؟ چی بگم؟ سر شب دیدم از عمارت زد بیرون. یواشکی و پنهون از چشم دیگرون دنبالش راه افتادم اومدم ببینم کجا میره که رفت توی ده و وارد یه خونه شد. خونه یکی؟ نمیدونم. من که خونه همه اهالی ده رو نمیشناسم. آخه دختر این آرتیست بازی ها چیه در میاری؟
اونم با این وضعیتت. بلایی سر بچه بیاد چی؟ میسپردی یکی دیگه بیا دنبالش بره. به کی بگم؟ آبروی خودمو چطور ببرم؟ چه ربطی به تو داره؟ یکی دیگه داره خلاف میکنه، آبروی تو میره. سکوت منو که دید انگار متوجه شد که تند حرف زده، واسه همین چرخی سمتم و گفت ببخشید. فقط یه چیزی. الان مطمئنی تو اون خونه است؟ سرمو به نشونه مثبت تکون دادم. انگار مطمئن نباشه ولی گفت میخوای من برم بکشمش بیرون؟ نه اصلا. شما دخالتی نکن. فردا خودم میام ببینم خونه یکیه. اگه واقعا کاری کرده خودم به حاج جعفر خبر میدم. مطمئنی؟ آره. باشه. پس فعلا بریم عمارت. والا من موندم. تو چطور شدی زن رسول؟ یهو با این سوالش عصبی شدم و توپیدم بهش که از سر دلخوشی. خوبه؟ انگار توقع این رفتار رو نداشته باشه گفت چرا بهت بر میخوره؟ آخه یه جوری حرف میزنید انگار این قومو نمیشناسید. خب تو که خوب میشناختی قبول نمیکردی. دیگه جوابشو ندادم و جهان اتومبیل روشن کرد و راه افتاد سمت عمارت. نزدیک شدیم گفت تو پیاده شو و بقیه مسیر رو خودت برو. بهتره ما رو با هم نبینن. میترسم یه چیزی بدهکار بشم. منم از دور حواسم بهت هست. آروم برو داخل، بعد که رفتی منم با فاصله میام. تشکری زیر لب کردم و پیاده شدم و آروم از پشت درختا وارد شدم و سری رفتم سمت عمارت. همه توی سالن بودن و من نمیتونستم وارد بشم. میدونستم حلیمه توی اتاق خودشه. واسه همین راهمو کش کردم و رفتم سمت اتاقی که سالهای سال توش زندگی کرده بودم و صدا زدم حلیمه. طولی نکشید که در اتاق باز شد و حلیمه اومد بیرون و گفت اینجا چه میکنی دختر؟ باید کمکم کنی. چیزی شده؟ ماجرا رو خلاصه واسش تعریف کردم و گفتم الان باید با من بیای و بگی من پیش تو بودم. با دست تو صورتش زد و گفت خاک عالم بر سرم. چه کردی دختر؟ اگه کسی دیده بوده چی؟ اگه اصلا رسول خان فهمیده بود دنبالشی چی؟ ول کن این حرفا رو حلیمه. دارم پس میافتم. الان باید با من بیای. همین. حلیمه با من اومد و وارد ساختمون شدیم. جهانم بالای سفره نشسته بود. هاجر خانم تا منو دید گفت معلوم هست کجایی تابان؟ حلیمه به جای من جواب داد خانم جان. تابان خانم اومده بود اتاق من. هاجر خانم کلافه گفت 24 ساعته پیش هم دیگه اید. لااقل خبر بده دختر. آروم گفتم چشم ببخشید. حرفم که تموم شد یهو نگاهم به نگاه جهان خورد که انگار داشت با همون نگاهش میگفت ای دروغگوی ماهر. بالا پوشمو دادم دست حلیمه و نشستم سر سفره. 2-3 لقمه خورده بودم که حاج جعفر گفت رسول کجاست؟ سر بلند کردم و نگاهم قفل نگاه جهان خان شد. هاجر خانم گفت سر شب اومد پیش من و گفت کار داره زود برمیگرده. کاملا پیدا بود که هاجر خانم داره دروغ میگه و داره خاک میپاشه رو کثافتکاری پسرش. چند باری دهن پر کردم بگم میدونم رسول کجاست ولی لالمونی گرفتم. سفره شام که جمع شد هر کسی طبق معمول همیشه چپی تو اتاق خودش. منم رفتم به اتاقم و کنار پنجره نشستم و چشممو به در عمارت دوختم که ببینم اون شب رسول برمیگرده یا نه. ولی خبری ازش نبود و فکر کردم به این که اون شب کجاست و چه میکنه خیلی واسم عذاب آور بود. درسته که من از سر اجبار با رسول بودم. هر کسی هم نمیدونست، من خودم خوب اینو میدونستم. اما ازش باردار بودم و این نمیتونست چیزی رو عوض کنه. توی فکر و خیال خودم بودم که حس کردم کسی در اتاق زد. آروم گفتم بله. لایه در باز شد و به سرعت باد قامت جهان خان سریع از در گذشت و به محض ورود در و پشت سرش بست و من ترسیده نگاش میکردم که آروم گفت نگران نباش. هیچ کسی تو سالن نبود. کسی هم منو ندید. وحشت زده گفتم چرا اومدی اینجا؟ من خب نگرانت شدم. واقعیت فکرم درگیرت بود. رسولم که هنوز نیومده. خب از کجا میدونی؟ چون چشم از حیاط بر نداشتم. اشاره به جایی که ایستاده بودم کرد و گفت تو هم انگار چشم راهی. نگاهمو به حیاط دوختم و هیچی نگفتم. جهان چند قدمی نزدیک اومد و گفت میخوای چی کار کنی؟ چیو؟ این که رسولو دیدی وارد یه خونه غریبه شد. کاری نمیتونم بکنم. مگه قبل از اینا کسی تونسته کاری کنه؟ سکوت کرد و بعد از چند لحظه گفت پس چیزایی که میگن راسته. برگشتم سمتش و سوالی نگاش کردم و گفتم در چه مورد؟ این که رسول آدم هرزه‌ایه. سر به زیر انداختم که ادامه داد میدونستی؟ سری به نشونه یه تایید تکون دادم و اشکی که از سر شب پشت پلکان بیقراری میکرد واسه ریختن قطره ایش از چشمم ریخت روی گونم.
جهان خان همونطور که سعی می‌کرد صداش بلند نشه با عصبانیت گفت یعنی میدونستی و زنش شدی؟ مغز خر خورده بودی دختر؟ با همون چشمای پر از اشک نگاش کردم. چی میگفتم بهش؟ میگفتم کجای کاری؟ تازه دنبالش افتادم و خودم واسش دلبری کردم چون بهم تعرض شده بود. چی میتونستم بگم واقعا؟ بهترین کار واسه من سکوت بود. سکوت کردم و جهان نگاه ازم گرفت و گفت اینا رو ول کن. الان باید مچ رسولو بگیری. بغضم و غور دادم و گفتم که چی بشه؟ که رسوا بشه. که مثل آدم برگرده بالا سر زن و بچهش. پوزخند معناداری زدم و باز هیچ نگفتم. که جهان خان کلافه گفت تو هم که نه حرفی میزنی نه چیزی. فقط با تمسخر به آدم نگاه میکنی. حدود این خونه رو بگو شاید تونستم چیزی پیدا کنم. گفتم گیریم پیدا کردی. چی میشه؟ یعنی واقعا میخوای دست رو دست بذاری؟ نمیدونم. ولی اصلا برملا هم بشه چیزی نمیشه. بارها و بارها دستش رو شده. ولی خب پسر خانه و هیچی براش عیب نیست. مگه میشه؟ بالاخره تو پیتشری چیزی شاید کارساز شد. کارساز میشه ولی به مدت محدود. حرفم تموم نشده صدای کسی از بیرون اومد. ترسیده رو به جهان گفتم نکنه کسی تو رو دیده که اینجایی. اصلا چرا اومدی؟ کلافه گفت کسی تو سالن نبود. برو لطفاً. برو. لطفاً زودتر از اینجا برو. نمیخوام اینم بشه یه دردسر دیگه روی تموم دردسرا. پوفی کشید و گفت یعنی الان بودن رسول توی خونه غریبه مشکلی نیست. اون وقت حرف زدن عادی ما اینجا مشکله. بله که مشکله. لطفاً برو و دیگه همین کارو نکن. تابان فردا تک و تنها کاری نمی‌کنی یا فهمیدی؟ جوابی ندادم که دستوری و با تحکم گفت فهمیدی؟ بی‌حوصله گفتم خیلی خوب. جهان آروم از اتاق رفت بیرون. از یه طرف خوشحال بودم از اینکه جهان خان نگرانمه و میخواد به خاطر من کاری کنه، ولی از طرفی هم ناراحت بودم چون هم اعصابم از دست رسول خورد بود، همین که اگه همون رسول میفهمید جهان دنبالشه قیامت به پا میکرد. اون شب تا دمدمای صبح منتظر رسول بودم ولی نیومد. هوا داشت روشن میشد که دیدم از در عمارت اومد داخل. سری زیر لحاف خزیدم چون احتمال میدادم بیا تو اتاقم. خودمو به خواب زدم که در اتاق باز شد. رسول مثل دزدی که سعی داشت از چشم صاحب خونه دور بمونه آروم اومد داخل و همونطور آروم لباسشو در آورد. با گوشه چشمم داشتم میدیدمش. لباسشو که عوض کرد با کمال پررویی کنار من زیر لحاف خزید. سعی میکردم آروم باشم تا نفهمه بیدارم. اگه اون لحظه بهش حرفی میزدم قطعاً هاشا میکرد. پس باید سر به زنگا مچشو میگرفتم. البته که سودی نداشت. ولی خب بهتر از این کار کردن و گردن کلفتی بود. اون روز صبح طبق روال همیشه از جا بلند شدم. رسول خواب بود. پیدا بود که شب قبل حسابی بیخوابی کشیده. رفتم بیرون سر سفره نشستم که هاجر خانم گفت کو رسول؟ نگاهم به جهان خان افتاد ولی جواب هاجر خانم رو دادم و گفتم خوابیده. حاج‌جعفر سر بالا گرفت و گفت این موقع صبح؟ هاجر خانم پرید وسط. خسته بوده حتما آقا. کوه میکنه. تو زمستون کار کجا بود که کسی بخواد انجام بده و خسته بشه؟ بعدم رو کرد به دختر بزرگ رسول و گفت پاشو دخترم. پاشو برو باباتو بیدار کن. یالا. دختر رسول دوی سمت اتاق ما. ولی چیزی نگذشته بود که ناراحت برگشت بیرون. مهین با تعجب نگاش کرد و گفت چته مادر؟ دختر رسول نالید و گفت آقام دعوام کرد. گفت برو بیرون بذار بخوابم. حاج‌جعفر لا اله الا اللهی گفت و از سر سفره بلند شد. همزمان با اون جهان خانم بلند شد و گفت با اجازه همگی. حاج‌جعفر نگاش کرد. جهان تو هم فقط در رفت آمدی یا؟ میتونم عمو جان. شرمندم. ولی یه مدت دیگه اینجا موندگارم با اجازهتون. اجازه نمیخواد جهان جان. اینجا خونه خودته. ولی این یه بوم و دو هوای تو خوب نیست. یه جا پابند شو پسر. جهان دستشو روی چشمش گذاشت و گفت به روی چشم عمو جان. فعلا همینجا. کار چطور پیش میره؟ خوبه. دولت سنگ اندازی نکنه زودتر پیش میره. اما نصیر خان خواسته شما رو ببینه سر ساختمون. بیایید بشینید شاید به توافقی رسیدید. حاج جعفر اما گفت ما و نصیر خان توافق نمی کنیم جهان جان. الانم اگه میبینی میتونی اسمشون رو تو این عمارت بیاری. فقط و فقط به حرمت خودتو خاک آقاته. اینا رو گفت و از در زد بیرون. جهان خانم اما رو به حلیمه که داشت وسایل سفره رو جمع میکرد گفت حلیمه خانم شما یه چند لحظه میای بالا؟ حلیمه چشم میگفت و دنبالش رفت. دلم میخواست بدونم چی کارش داره.
ولی خب باید صبر می‌کردم. حلیمه میومد پایین و جایی تنها گیرش مینداختم. رفتم داخل اتاق. رسول هنوز خواب بود. همونطور که نگاش می‌کردم زیر لب لعنتی هم میفرستادم. معلوم نبود دیشب کجا بوده که این همه خسته بود. کمی که گذشت از پنجره دیدم حلیمه داره میره سمت مطبخ. سری لباس گرمی پوشیدم و از اتاقم زدم بیرون. هاجر خانم که با مریم نشسته بودن و با هم صحبت می‌کردن یهو چشمش به من افتاد و گفت کجا به سلامتی؟ ایستادم و چشممو بستم تا آروم بشم و بعد گفتم میرم تا توی حیاط. اجازه هست؟ تو این سرما تو حیاط چی کار داری؟ کاری ندارم. میخوام برم کمی هوا بخورم. توی اتاقی که مردش تا الان خور و پف میکنه جای نفس کشیدن نیست. واه واه واه، چه ادا اصولی هم داره. دلت هم بخواد نفس بچم بپیچه تو اتاق. رو ترش کردم و گفتم نمیخواد. مشکلی هست؟ نیمخیز شد و گفت منو ببین تابان. زبونت زیادی دراز شده. حواست باشه. جوابی ندادم و رفتم سمت در. ولی صداش میومد که میگفت والا خوبه. انگار نه انگار مادر شوهرش داره باهاش حرف میزنه. زمان ما. دیگه نشنیدم چی گفت. چون در رو بستم. رفتم سمت مطبخ. رحیمه تا منو دید گفت راه گم کردی عروس خانوم. بی‌حوصله گفتم حلیمه کو؟ من چه میدونم؟ حالا چی کارش داری؟ جوابشو ندادم و رفتم سمت اتاق. در رو باز کردم اما نبود. از سر عصبانیت پا به زمین کوبیدم و گفتم کجا گم و گور شدی حالا؟ که یهو صدای حلیمه از پشت سرم اومد که گفت چی شده تابان؟ چته اینقدر اعصاب نداری؟ برگشتم سمتش و گفتم هیچیم نیست و دستشو کشیدم و بردمش داخل اتاق که گفت چی کار میکنی دختر؟ دیوونه شدی؟ نه، بیا اینجا بشین بهم بگو ببینم جهان خان چی کاره داشت. نگاهی به من انداخت و گفت گویا دیشب اتفاقاتی افتاده. گفتم تو رو صدا زده بالا که اتفاقات دیشب و برات بگه؟ والا که به عقلش شک میکنه. نه خیر، نخواست تعریف کنه. فقط میخواست بگه که مواظب تو باشم. گفتم ای بابا، مگه من بچم که مواظبت بخوام؟ به خدا که از بچه هم بچه تری. آخه دختر حسابی. تک و تنها شب بلند شدی رفتی توی ده که چی بشه؟ عقل نداری؟ به فکر خودت نیستی؟ به فکر اون بچه‌ای تو شکمت باش. حوصله نصیحت شنیدن رو نداشتم. واسه همین گفتم ول کن تو رو خدا حلیمه. ول نمی کنم تابان. از دستت عصبانی‌ام. من بهت گفته بودم این رسول آدم نمیشه. ولی تو گوش نکردی. من میدونستم ذات آدمی هر چی باشه همونه. ولی دستی دستی خودتو بدبخت کردی. الانم که یه بچه تو شکمته و هیچ کاری دیگه نمیتونی بکنی. گفتم چه جالب. انگار جهان خان همه چی رو تعریف کرده. بله جونم. اون عقلش بیشتر از تو میرسه. اگه اون نگفته بود حتما تو نمیخواستی بگی. نه. کلافه و پشیمون از این که پیش حلیمه اومده بودم گفتم تو رو خدا ولم کن حلیمه. اونم انگار حال روز خراب منو که دید متوجه شد نباید بیشتر از این سرزنشم کنه. که آروم گفت جهان خان گفته امروز منتظر میمونه تا رسول بره بیرون. بعدم خودش میره دنبالش. ببینه کجا میره و چی کار میکنه. گفت بهت بگم تو نگران نباشی و اینکه سر خود بلند نشی بری دنبالش. گفتم من امروز میرم دم در اون خونه‌ای که رسول رفت تا بتونم. حلیمه نذاش حرفم تموم بشه و گفت تو غلط میکنی. تو چه کاری ازت برمیاد؟ هان، چی کار میتونی بکنی تابان؟ میخوای بری اونجا خودتو رسوا کنی و بیای؟ گفتم من چرا رسواشم؟ فکر میکنی واسه رسول اتفاقی میفته؟ نه خیر جونم. اون سرشو بالاتر میگیره و راه میره. این تویی که انگشت نما میشی تو ده. پس بشین بذار جهان کارشو بکنه. گفتم میترسم خودش و رسول با هم درگیر شن. خب بشن. 2 مردن. از جا بلند شدم و گفتم ولی من دلم راضی نیست. ببین تابان، رسول کار همیششه. تو هم میدونستی و جای تعجب نداره. ولی بذار یه بارم که شده اساسی سر جاش بشینه. گفتم مگه تا حالا اساسی نبوده؟ نمیدونم. اما تو کاری نکن. فهمیدی؟ زیر لب باشه گفتم و رفتم سمت ساختمون و نگاهم افتاد به پنجره اتاق جهان. پشت پنجره بود. دستی تکون داد و منم سری تکون دادم و برگشتم به اتاقمون. رسول هنوز خواب بود. به در رو محکم بستم که یهو پرید و منو که دید با عصبانیت گفت چه خبرت سر صبحی؟ گفتم سر صبح نیست آقا، لنگ ظهره. با سرشو گذاشت رو بالش و گفت آروم بگیر، میخوام بخوابم. همونطور که توی اتاق راه میرفتم غر زدم
معلوم نیست شب سرش کجا گرم بوده که خواب نرفته. معلومه حسابی هم خسته شده. انگار بدبختیاش زیادی بزرگن که اینجوری از پا انداختنش. حالا خوبه زمستونه و کار نیست. اگه تابستون بود و کار زیاد بود که دیگه هیچی. ولی نه. این مال کار نیست. همیشه کار کرده. آهان، شاید نوع کار فرق داشته. به عمد حرفامو طوری میزدم که اونم بشنوه. عصبی تو جاش نشست و گفت چیه اینقدر ورور میکنی؟ گفتم هان، میگم چته اینقدر داری غرغر میکنی؟ هیچی. دارم سعی میکنم بفهمم تو چی کار کردی که اینقدر خسته یا از رخت خواب کنده نمیشی؟ ظاهرا کاریم بوده که شبونه است. آخه دمدمای صبح اومدی. انگار توقع نداشت که فهمیده باشم دیر اومده. گفت دمدمای صبح نبود. چرا؟ حوادث روشن میشد که اومدی. رسول، من مهین نیستم که سرمو شیره بمالی. براق شد تو روم و گفت نباشی. فکر کردی ازت میترسم؟ نه، کی گفته میترسی؟ میگم دروغ میگی. تو چشمم نگاه میکنی و راحت دروغ میگی. هر کاری دلم بخواد میکنم. به کسی هم ربطی نداره. فهمیدی؟ حالا هم ساکت باش، میخوام بخوابم. لحافو کشید رو سرش و خوابید. با عصبانیت لحافو از روش کنار زدم و گفتم نمیتونم ساکت باشم. پاشو برو هر جایی دیشب بودی، خواب تو همونجا برو. تابان، اون روی سگ منو بالا نیار. گفتم مثلا بالا بیاد چی میشه؟ صدای هر دومون کم کم بالا رفته بود. هاجر خانم طبق معمول همیشه بدون در رو باز کرد و اومد داخل و گفت چه خبر صدا تو انداختی رو سر دختر؟ گفتم من صدامو انداختم سرم. ببین پسرت چی کار کرده که صدام سرم افتاده. مهین و مریم هم اومده بودن بیرون. مهین دست به بغل با پوزخندی روی لبش داشت نگاه میکرد. عصبانی بودم و وقتی عصبی میشدم چشمم هیچ چیزی رو نمیدید. دست مهین رو کشیدم و آوردمش داخل و گفتم بیا نگاه کن. این شوهر تو هم هست. مگه نمیگفتی خاطر تو میخواد و چون من اومدم ازش دور افتادی؟ بسم الله، بردار ببرش. رسول که حسابی کلافه و عصبانی شده بود گفت تابان، ساکت شو دیگه. نمیشم رسول. ساکت شو یا ساکتت میکنم. اومدم حرفی بزنم که جهان تو آستانه یه در ظاهر شد و آروم گفت چه خبره؟ آروم مشکلاتتون رو حل کنید. رسول یهو با شنیدن صداش برگشت و پرید بهش. به تو چه؟ هان، به تو چه؟ اومدی خونه یه مردم کنگر خوردی لنگر انداختی، واسه صابخونه هم تنگ تکلیف میکنی. برو رد کار خودت. بعدم روبروی من ایستاد و ادامه داد یک کلمه، فقط یک کلمه دیگه حرف بزنی من میدونم و تو تابان. کوتاه نیامدم و گفتم چی کار میکنی؟ هان. حرفم تموم نشده نفهمیدم چی شد. فقط سوزشی توی صورتم حس کردم. ضربه سیلی رسول اونقدری سنگین بود که اگه مهین کنار من نبود با سر خورده بودم به دیوار. خوردم به مهین و اون دست به دیوار گرفت تا نیفته. چشمام سیاهی رفت ولی خودم رو کنترل کردم و سر پا موندم. اما جهانو دیدم که عصبانی گفت چی کار میکنی؟ به تو چه مردک؟ تو زبون آدمیزاد حالیت نیست. بهت میگم به تو ربطی نداره. هنوزم وایساده اینجا و بر منو نگاه میکنه و دخالت میکنه. هاجر خانم کلافه اومد وسط و گفت رسول، بیا برو بیرون مادر. بعدم رو به من گفت ببین چطور عصبانیش کردی. آخه به تو هم میگن زن. دستم روی صورتم بود و گفتم بازم من مقصرم. رسول باز دستش بالا رفت و گفت تابان، به خداوندی خدا قسم فقط یک کلمه دیگه بگی من میدونم و تو. اما یهو جهان توی حرکت ناگهانی به رسول نزدیک شد و دستش رو گرفت و گفت اون وقت جواب تو من میدم. فهمیدی؟ بعدم دست رسول رو با عصبانیت ول کرد و رفت. رو به رسول گفتم برو بیرون از این اتاق. برو بیرون. دیگه نمیخوام ببینمت. هاجر خانم که معلوم بود حسابی کفری شده از دستم گفت تو چه دختر چموشی هستی؟ آدم شوهرشو از اتاقش بیرون میکنه. والا نوبره. به عمرم همچین زنی ندیده بودم. گفتم حالا ببینید. بله میکنه. اگه یه بار زده بودی تو گوششو ازش جانبداری نکرده بودید الان بعد از 2 زن و 5 بچه پی یللی تللیش نبود. به جای این حرفم ازش بپرسید دیشب کجا و خونه کی بوده. با این حرفم متوجه شدم رسول یه لحظه ترسید ولی خودشو نباخت و گفت دیشب اینجا و خونه خودم بودم. گفتم خیلی خوب، پس ثابت کنی. با تو و هاجر خانم البته نه. میریم سراغ حاج جعفر. اینو گفتم و خواستم از اتاق برم بیرون که هاجر خانم دستشو به چارچوب در گرفت و مانعم شد. به ولای علی اگه پا بذاری بیرون دیگه حق برگشت نداری تابان. مستصل بودم و نمیدونستم چی کار کنم که یهو چشمم افتاد به جهان خان
که پایین پله‌ها ایستاده بود و ما رو نگاه میکرد. اما پیدا بود حسابی کلافه است. احتمالاً از دست من کلافه بود. چون گفته بود کاری نکنم. ولی مگه میشد؟ شرایطی پیش اومده بود که من نتونسته بودم جلوی خودم رو بگیرم. نگاه از جهان گرفتم و دست روی دست هاجر خانم گذاشتم و گفتم گیریم من نرم پیش حاج جعفر. اون که میاد تو این خونه. نمیاد. فقط کافیه حرف بزنی. اون وقت من میدونم و تو. گفتم همین شما این رسول رو به این حال روز انداختید. شما دشمنشید. به خدا که این دوستی نیست. عین دشمنیه. حرف دهن تو بفهم دختر. نذار کاری که رسول نتونسته بکنه رو من بکنم. گفتم چیه؟ شما هم میخوای بزنی؟ خب بفرما. و صورتمو جلوش گرفتم. راستش تا قبل از اون بحث ته دلم حتی شده یکم امیدواری داشتم که شاید رسول توی اون خونه برای کار دیگه ای رفته. ولی وقتی اون همه حرف هش زده بودم و هاشا نکرده بود نشون میداد شکم درسته. هاجر خانم که حسابی فشار بهش اومده بود دستشو انداخت و رفت. منم رو به رسول که وسط اتاق ایستاده بود گفتم برو بیرون رسول. تابان یک کلمه دیگه حرف بزنی خودمو وسط همین حیاط از بین میبرم. رسول ناچارن لباسشو برداشت و کلافه و عصبانی از در زد بیرون. مهین و مریم اما دم در وایساده بودن. بی توجه بهشون در روشون بستم و تازه فهمیدم چه انرژی زیادی ازم هدر رفته. دیگه توان وایسادن نداشتم. نشستم وسط اتاق و زدم زیر گریه. دیگه هم واسم مهم نبود کسی صدامو بشنوه یا نه. بلند بلند زار میزدم که یهو در اتاق باز شد و با صدای حلیمه اومد که گفت دردت به سرم. چی شده؟ آخ حلیمه. اینو گفتم و خودمو انداختم تو بغلش و اونقدر گریه کردم که حس کردم دیگه ندارم. زیر دلم تیر میکشید. واسه همین به حلیمه گفتم آخ دلم حلیمه. دلم درده. ترسیده گفت چی شده؟ نمیدونم. زیر دلم عجیب درد میکنه. حلیمه همونطور که منو کنار دیوار میشون زیر لب گفت آخر سر یه بلایی سر این زبون بسته میاری. و بعدش سری رفتم در اتاق و صدا زد یکی بلقیسو خبر کنه. زود باشید. و برگشت پیش من. درد هر لحظه اما بیشتر و بیشتر میشد. داشتم از درد به خودم میپیچیدم که هاجر خانم اومد توی اتاق و با دیدن من تو اون شرایط گفت چیه؟ باز کلی بازی رو انداختی؟ محلش ندادم چون اصلا شرایطشو نداشتم. اونقدر حالم بد بود که حس میکردم مرگ هر لحظه سراغم میاد. بعد از گذشت زمانی بالاخره سر و کله بلقیس پیدا شد. اومد کنارم و شروع کرد به معاینه کردن و همونطور که غر میزد زیر لب گفت آخر سر یه بلایی سر این دختر میاد. دست از سرش بردارید. خب بعدم رو کرد به هاجر خانم که حس میکردم همچینم از این قضیه ناراحت نیست که من حالم بد شده و گفت خانم جان تصدقتون بشم. چند ماه، فقط چند ماه با این دختر بسازید تا بارش رو زمین بذاره. هاجر خانم طلبکارانه گفت بلقیس داری بزرگتر از دهنت حرف میزنی. به جای اینکه تو جبهه من باشی رفتی تو جبهه این دختره پاپتی. بلقیس کلافه سری تکون داد. تو جبهه کسی نیستم خانم جان. آبستنه. آبستن. هاجر خانم عصبانی از اتاق زد بیرون و همونطور که میرفت زیر لب گفت انگار میخواد تخم دو زرده بذاره. بلقیس بی توجه به حرفای اون رو کرد به حلیمه. پاشو این در رو ببند. بعد از بستن در احساس کردم کمی حالم بهتر شده. چون تو این مدت بلقیس کمی شکممو با یه روغن مخصوص ماساژ داده بود. خوبی تابان؟ بهتری؟ آره، دردم کمتر شد. دست درد نکنه. آخه دختر، چرا دهن به دهن اینا میذاری؟ گفتم تو از کجا خبر داری؟ اونی که اومد دنبالم گفت از سر صبح دارن پاچه همدیگه رو میگیرن. باز یاد رسول و کارش افتادم و اشکم سرازیر شد که بلقیس خانم عصبانی گفت چیه تا یک کلم حرف میزنیم اشکت میریزه. یکم محکم باش دختر. گفتم خب رسول میدونم. انگار خبر ندارم. کارشه. مگه بار اولشه؟ مگه تو نمیدونستی که همچین آدمیه؟ مگه ترکشش به تنت نخورده بود؟ پس از چی شاکی و ناراحتی؟ حلیمه که بالا سرم نشسته بود با این حرف بلقیس خانم با تعجب گفت ترکش؟ چه ترکشی؟ هیچی. همینجوری یه چیزی گفتم. تابان تو هم آروم بگیر. انگار باید اینجا موندگار بشم وگرنه این بچه دنیا نمیاد. و اینطور شد که بلقیس اونجا موندگار شد. حرفشم تو عمارت حسابی برو داشت و هر چی میگفت انجام میدادن. یادم اون روزم نذاش من از اتاق بیرون برم. شب که شد و موقع شام هاجر خانم اومدم در اتاق و گفت یالا بیاید بیرون تا صدای حاج جعفر در نیومده. بلقیس اما گفت خانم جان
این دختر نمیتونه بشینه. بچه چیزیش بشه نگید نگفتی یا. هاجر خانم با این حرفش دیگه چیزی نگفت و رفت. اما پشت سرش رسول اومد. به محض دیدن بلقیس گفت تو اینجا چی کار میکنی؟ این چه وضعیه؟ بلقیس هم نگاش کرد و گفت از خودتون بپرسید. خودتون به این حال درش آوردین. رسول که انگار اصلا حرفای بلقیس رو نمیشنید گفت پاشو بیا سر سفره، صدای آقام در نیاد که تابان کجاست. گفتم آهان، پس برات مهم نیست من سر سفره باشم یا نباشم. فقط میترسی دستت واسه آقات رو بشه. اومد جلو و دندوناشو رو هم فشار داد و سعی کرد صداش بالا نره و گفت منو نگاه کن تابان. تو اصلا نمیدونی من چه آدمی هستم. گول مهربونیمو نخور دختر. با حرص گفتم این تازه مهربونیته تابان. و یهو صدای حاج جعفر اومد که گفت بقیه کجان خانم؟ چرا سر سفره نمیان؟ رسول انگار ترسید که عصبانیت رو کنار گذاشت و گفت لطفاً تابان جان. با این حرفش خواستم بلند بشم که بلقیس نذاشت و گفت والا من کاری به دعوا مرافعه های شما ندارم، ولی این دختر باید حداقل 2 روز استراحت مطلق باشه. لگنم براش بیارید که بهتر. به حالت اعتراضی گفتم بلقیس چی؟ دروغ بگم که بچه طوری شد همه طلبکار من بشن؟ نه جونم، از این خبرها نیست. رسول رفت بیرون اما در اتاق باز بود که جهان از راه دور از جلوی در اتاق رد شد. بلقیس که هیچی از نگاهش دور نمیمون گفت این کی بود؟ گفتم کی بلقیس؟ همینی که الان رد شد. گفتم آهان، همون آقای جوونو میگی؟ بله همون، جهان خان پسر جهانگیر خان خدا بیامرزه. صورت بلقیس با شنیدن حرفم به خنده باز شد و گفت ماشاءالله، چه آقایی شده واسه خودش. خودم به دنیاش آوردم. اصلا نشناختمش. چه جوون رعنایی. البته بایدم رعنا می بود. عالم خانوم ماشاءالله خوشبر و رو بود. جهانگیر خانم که پهلوانی بود واسه خودش. همون موقع حلیمه وارد اتاق شد. سینی غذا دستش بود و بلقیس با دیدنش گفت یالا تابان، یالا پاشو که الان بهترین چیز واسه تو خوردنه. اما من اشتها ندارم. بی خود میکنی که اشتها نداری. این بچه گشنه‌ست. منم فقط تا یه چند روز میتونم اینجا بمونم. بخوای بازی در بیاری من میدونم و تو. یالا ببینم. حلیمه لبخند پت و پهنی زد. آخیش اصلا بمون بلقیس. کاش تا وقت زایمانش میشد بمونی. بلقیس شاکی گفت اون وقت بقیه زنای زاو روستا رو تو میزاونی؟ حلیمه کلافه سری تکون داد. امان از دست تو بلقیس. نمیشه یه بار میای اینجا حرف کلفت به آدم نزنی. نمیشه. حرف میزنی باید حرف بشنوی. اون شب با شوخیای بلقیس و حلیمه غذایی خوردم، ولی دلم خون بود. بعد از شام حلیمه که رفت، حاج جعفر اومد به هم سر بزنه. بلقیس با دیدن حاج جعفر پشت در اتاق از جا پرید و سلام علیکی کرد و گفت والا ببخشید، شرمنده‌تونم حاج جعفر. حال عروستون ناخوش بود، نتونستم ولش کنم بیام دستبوستون سر سفره. حاج جعفر رو به من گفت باز که حالت اینه بابا. بلقیس به جای من جواب داد خب بعضیا سخت میگذره براشون، یادتون که نرفته. حاج جعفر رو به بلقیس گفت نه یادم نرفته، تو هم مثل بار قبل حواست باشه. چشم آقا. حاج جعفر هنوز تو آستانه در ایستاده بود که جهانم اومد سمت اتاق ما و رو به من گفت بلا بدور. زیر لب تشکری کردم که بلقیس با خنده نگاش کرد و گفت ماشاءالله، 1000 ماشاءالله. والا نشناختم جهان خان. تابان گفت پسر جهانگیر خانی. من خودم به دنیا تا بردم. عالم خانم حالشون چطوره؟ ممنونم، به لطف شما خوبن. والا از اون خانم این پسر بعید نیست. حاج جعفر گفت بلقیس حواست به تابان باشه. تابان بابا، تو هم بهتر شدی بیا اتاقم که باهات حرف دارم. چشمی گفتم و اونا رفتن و رو به بلقیس گفتم به حاج جعفر چی میگفتی؟ رمزی حرف میزنید؟ چه رمزی؟ همین که قبلنم بوده و اونم میگه مثل قبل. اومد جواب بده که رسول وارد اتاق شد. عجب خروس بی محلی بود. زیر لب گفتم نمیدونم این اینجا چی میخواد. صدامو شنید و گفت اومدم بخوابم. واسه اومدم به اتاق خودمم باید اجازه بگیرم. بلقیس خانم اما گفت رسول خان شما باید برید پیش اون یکی. فعلا من باید پیش تابان باشم. حالش خوب نیست. خدای نکرده شبی نصف شبی ممکنه اتفاقی واسه خودش و بچهش بیفته. رسول متعجب نگاش کرد. یعنی چی؟ میخوای اینجا بخوابی؟ نه خیر، جا میندازم تو ایوون میخوابم. خب همین جام دیگه. اما من همین که گفتم. این بار به جای بلقیس من جواب دادم و گفتم رسول، بلقیس هم نبود تو نمیتونستی اینجا بمونی. حرف مفت نزن تابان. گفتم
برو خونه یه توی ده. رسول که متوجه حرفم شده بود تشری به هم زد. داری زیادی بزرگش میکنی. حواست باشه. بلقیس بازوی رسول رو گرفت و گفت یواش رسول خان. یالا برید جای دیگه. فعلا هم سراغ این دختر نیاید تا زمانی که بارش رو زمین بذاره. بلایی سر بچه بیاد همه از چشم تو میبینن ها. رسول بازوشو از تو دست بلقیس بیرون کشید و گفت خدا رو شکر. حالا دیگه همه بدبختی ها زیر سر منه. اینا رو گفت و رفت بیرون. بلقیس رو به من کرد و گفت نمیدونم چرا آدم نمیشه. البته یه حامی این ننش داره، آدم بشه چیکار؟ اون شب بلقیس تو اتاق من موند و تو شکی واسه خودش فهم کرد و کمی اون طرفتر از من خوابید تا به قول خودش تا صبح حواسش به من باشه. منم در حالی که خواب چشمم نمی اومد اونقدر واسه سوالی که ازش پرسیده بودم پاپیچش شدم که بالاخره واداد و گفت امان از دست تو که نصف شب شده و نمیخوابی. ببینم تابان، تو گفتی حاج جعفرم چیزایی گفته. خب چی گفته؟ پهلو به پهلو شدم و گفتم چیز خاصی نگفته. فقط یهو یادم افتاده بود به دعایی که حاج جعفر بهم داده بود. سری رفتم اونو آوردم و گذاشتم کف دستش و گفتم اینو بهم داد و گفت امانتی دستش بوده. الانم باید برسه به صاحبش. وقتی هم گفتم کی، گفت مادرت. ولی چیز دیگه ای نگفت. بلقیس دعا رو گرفت و گفت هی روزگار. چه شبایی با دست خودش این نقشا رو زد روی این دستمال و منجاقا رو نشوند روی این پارچه. الهی بمیرم براش. کنجکاو گفتم کی؟ هان. میگم کی گلدوزی کرده؟ خب مادرت دیگه. خب مادرم کی بوده؟ الان کجاست؟ چرا منو رها کرد؟ مادر زن خیلی قشنگی بود. عین خودت. خیلی هم خانوم بود. ولی خب زمونه باهاش نساخت. یه مردی نامردی رو در حقش تموم کرد و اونم زندگیشو باخت. کلافه گفتم سربسته نگو بلقیس. واضح برام بگو. الان نه. چرا؟ باید با یکی مشورت کنم. شاید نخواد رازش فاش بشه. پس من چی؟ من حق ندارم بدونم. دستی به صورتم کشید و گفت حق داری جونم. والا که حق داری. راستش وقتی رسول اومد پیشم و گفت چه غلطی کرده نمیدونی چقدر دلم به درد اومد. دوست نداشتم اینجوری وارد این خونه زندگی که حقت بود بشی. ولی خب هاجر جور دیگه ای اجازه ورود به این خونه رو بهت نمیداد. واسه همین مدام رسولو کوک کردم که ازت دل نکنه. در حالی که سر از حرفاش در نمی آوردم گفتم حقم این خونه زندگیه. یعنی مادرم اهل این خونه بوده؟ نه، اهل این خونه نبود. کلافه گفتم میگم بلقیس من زنی رو دیدم که چشماش دقیقاً چشمای منه. اون کیه؟ ترسیده گفت کجا دیدی؟ چطور دیدی دختر؟ نقاشیشو دیدم. بلقیس انگار آروم گرفت که گفت نمیری. قبض روح شدم. کجا نقاشیشو دیدی؟ اتاق جهان خان. صبر کن ببینم. تو با جهان سر و سری داری؟ گفتم بلقیس میفهمی چی میگی؟ من شوهر دارم. لب گزید و گفت حیف اسم شوهر. اما تو رو چه به اتاق جهان خان؟ دیدم دیگه. اسمش شهلا بود. خاله جهان خان. ولی چشمای من بود. اونقدر شبیه که خودم هم جا خوردم. بلقیس با این حرفم یهو دراز کشید تو رخت خوابش و لحافو تا زیر گردنش کشید و گفت بگیر بخواب دختر. فعلا فقط به بچت فکر کن. اومدم غرغر کنم که بلقیس خانم نذاشت. منم که شب قبل نخوابیده بودم و واقعا داشتم از پا در می اومدم. واسه همین دیگه بحثی نکردم و خوابیدم. صبح چشم که باز کردم بلقیس داشت آروم آروم با حلیمه حرف میزد. به محض اینکه دید من بیدار شدم گفت خوب خوابیدی یا؟ راست میگفت. آفتاب وسط اتاق افتاده بود. کش و قصی به بدنم دادم که بلقیس گفت پاشو که الان مادر شوهرت میاد سر وقتت. خب بیاد. نگاه کن حلیمه. چه دل و جرأتی داره دختره. پاشو ببینم. باید خوب صبونه بخوری. منم یه سر میرم تا توی ده و بر میگردم. ولی امشبم اینجا. فهمیدی؟ بعدم رو به حلیمه کرد و گفت منو نگاه کن حلیمه. این چند روز باید حسابی به خورد و خوراکش برسی. بلکه یکم جون بگیره. حلیمه شاکی گفت مگه تو زورت بهش برسه بلقیس؟ میرسه. بذار برم و برگردم میدونم چی کار کنم. بعد از رفتن بلقیس اما حلیمه سری اومد سمتم و گفت میگم تابان. جهان خان گفته بیای اتاقم باهات حرف داره. گفتم اما رسول. سری گفت صبح پرسید گفتم خوابیدی اونم رفت. دیشب چی حلیمه؟ دیشب اومد یا نه؟ نمیدونم والا. گفتم خب بقیه اهل امارت چی؟ تو نگران اونش نباش.
خودم میپاهم کسی نباشه، بری ببینم چه خبر شده. حتمی خبرایی در مورد رسول خان واسط داره. و اینطور شد که بعد از صرف صبونه از در اتاق رفتیم بیرون. اما همین که رفتیم بیرون چشمم به هاجر خانم خورد که به پشتی تکیه داده بود و تا منو دید گفت برا سر سفره اومدن مریض احوالی. اما واسه گشت و گذار نه. جوابی ندادم و خواستم به راهم ادامه بدم که از جا بلند شد و روبروم ایستاد و گفت منو ببین دختر یه پاپتی. هر بار چیزی ازت پرسیدم و حرفی زدم باید جواب بدی. فهمیدی؟ فکر کردی هر غلطی دلت خواسته کردی؟ من بعدم همینطوره؟ زیر لب چشمی گفتم. تعجب کرد از این آرامشم و گفت خب کجا میری؟ میرم اتاق حلیمه. چرا؟ میرید اونجا توطئه بچینید؟ کلافه گفتم توطئه رو میشه همینجا هم چید. میرم اونجا بلکه یکم هوام عوض بشه. نه که عادت ندارم، اینجا هواش واسم سنگینه. معلومه که عادت نداری. تو رو چه به عمارت اربابی، جات همونجا تو اتاق کنار مطبخه. شما درست میگید. حالا اجازه میفرمایید بریم سر جامون. الهی زبون تو مار بگزه دختر. راه افتادیم و حلیمه آروم گفت تابان تا کی قراره انقدر به پر و پاش بپیچی؟ گفتم چی میگی واسه خودت؟ من کجا پیچیدم به پر و پاش؟ من تو رو میشناسم دختر. تو رو بزرگت کردم. بخوای پدر یکی رو در بیاری چنان در میاری که طرف خودشم نفهمه. هیچی نگفتم و با هم وارد اتاق حلیمه شدیم. به محض ورودم دیدم جهان اونجا نشسته. ما رو که دید بلند شد. سلام علیکی کردیم و رو به حلیمه گفت میشه مواظب بیرون باشید کسی نیاد. حلیمه چشمی گفت و بیرون رفت. و جهان خان منو مورد خطاب قرار داد. خوبی؟ دیروز حالت خیلی بد بود. خوبم. بالاخره این چیزا هم میگذره. چرا اینقدر دهن به دهن رسول میذاری؟ پوزخندی زدم. شاید به خاطر اینه که شوهرمه. اینطور نیست؟ به نظرتون نباید یه زن از شوهرش حساب پس بگیره؟ نمیدونم. اما من دیشب دنبالش کردم. مگه دیشبم رفت بیرون؟ ببخشید. نمیدونستی؟ نه. اومد اتاق مراش ندادم. اونم گذاشت و رفت. ولی فکر میکردم رفته پیش مهین. دیگه واقعا رسول از حد گذرونده. بگو مرد حسابی. این همه دعوا کردیم. لااقل یکم به خودت میومدی. حالا کجا رفت؟ من که نمیدونم. توی خونه وسطای ده بود. پس همونه که اون شب رفته. نمیدونم همونه یا نه. ولی یه کمی سوال جواب کردم از مردم. انگار خونه یه زنیه که 2 بچه داره و شوهرش رو سال گذشته از دست داده. زیر لب گفتم پس خوراک جعفره. و از جا بلند شدم و ادامه دادم. من همین الان باید برم در اون خونه. بری چی کار؟ برم ببینم کیه. دردی دوا نمی‌کنه دختر. عصبی نشستم و گفتم پس چی کار کنم؟ چه خاکی به سرم بریزم؟ جهان خان جلوم نشست و مردد دستشو جلو آورد و دستمو گرفت. عین جن زده ها نگاش کردم و به آنی دستمو کشیدم که به خودش اومد و گفت ببخشید منظوری نداشتم. ببین منو تابان، تو کاری از دستت بر نمیاد. نهایتش دعوا کنی. بعدش هم دیگه رسول دستش شور شده و علنا کارشو میکنه. بدون هیچ پنهون کاری یا اینکه حتی سعی کنه مخفیش کنه از تو. گفتم رسول همیشه دستش رو میشه. پس واسش چیز عادیه. خیلی خوب. پس خودت هم اینو میدونی. اما من یه فکر دیگه دارم. میخوای بریم پیش عموم؟ لب زدم. حاج جعفر. آره، به اون بگو. اون آدم منطقی تریه. شاید تونست پسرشو سر جاش بنشونه. بعیده. پس کلاً ولش کن، بذار رسول کار خودشو بکنه. تو هم بشین اینجا تا بچت به دنیا بیاد. ولی بهت اجازه نمیدم بری در خونه ی مردم و خودتو انگشت نما کنی. یهو عصبی شدم و گفتم اصلا ببینم تو چی کاره منی؟ هان؟ من خودم میدونم چی کار کنم و چی کار نکنم. به وکیل وصیم نیاز ندارم. دستی تو موهاش کشید و گفت منو ببین. سر خودکاری کنی؟ هان چیه؟ چی میشه؟ حلیمه همون موقع در اتاقو باز کرد و گفت چه خبرتونه؟ چرا اینقدر سر هم هوار میکشید؟ الان یکی میشنوه خبر میبره برای هاجر خانم. همین جوریشم اون بیرون قبض روح شدم که مبادا به گوش کسی برسه. جهان دستشو به نشونه تسلیم بالا برد و گفت چشم، چشم، آرومی. حلیمه دوباره درو بست که جهان ادامه داد یه راه دیگه هم هست. گفتم چیه؟ ازش جدا شو. زدم زیر خنده و گفتم جداشم که چیکار کنم؟ هان؟ باز برگردم تو این اتاق. بعدم فکر میکنی جدا شدم به این آسونیه؟ در ضمن خیال کردی طلاق بگیرم روز خوش دارم. اول از همه بچه‌مو ازم میگیرن.
بعدشم با حسرت دیدن بچم آواره میشم. به خیال طلاق بگیرم، میذارن اینجا تو این عمارت بمونم. نه تا 100 سال. پس لطفاً دیگه هیچ فکری واسه من نکن. تو همینجا هم ازت ممنونم. از این به بعدشم با من. اما نداره. کار خطرناکم نمی‌کنم. قول میدم. حرفامو زدم و خواستم برم سمت در که دستمو از پشت گرفت و من برگشتم و عصبی نگاش کردم که دیدم نگاهش با جهانخوان جدی و با صلابت همیشگی خیلی فرق داشت. یه جورایی خواهش و تمنا توش موج میزد. سر تکون داد و گفت قول. لبخند کمرنگی رو لبم نشوندم و گفتم قول. پس یادت باشه هر جا کمک خواستی رو من حساب کن. میتونی به حلیمه یه پیغام بدی، اون برام میاره. باشه ای گفتم و از در اتاق زدم بیرون که حلیمه گفت کجا تابان؟ دستی بلند کردم و رفتم سمت ساختمون و بدون توجه به نگاه‌های هاجر خانم و مریم که تو سالن ورودی نشسته بودن رفتم تو اتاق خودم. در رو بستم و از پشتم قفل انداختم و رفتم پشت پنجره نشستم و به اون چند وقت قبل فکر کردم. نگاهی به دستم انداختم که جهان دستمو گرفته بود و یه آن به خودم لرزیدم چون از این کار انگار حال خوشی به هم دست داده بود. منظورم اون بار دوم بود. برای چند ثانیه هم که شده چه حس خوبی رو تجربه کرده بودم. ناخودآگاه لبخندی رو لبم نقش بست. دستی به شکم بالا اومدم کشیدم و قطره اشکی از گوشه چشمم چکید و زیر لب گفتم خدایا خودت کمکم کن و نزار کم بیارم. نزار لغزش پیدا کنم. بعدم شروع کردم نوازش کردن شکمم و گفتم نمیدونم دختری یا پسر. هرچی که باشی واسه من فرق نداره. تو در هر حال عزیز منی. دوستت دارم و به دوست داشتنت ادامه میدم. قول میدم که همیشه مواظبت باشم و نذارم بلاهایی که سر من اومده سر تو بیاد. هر چی هم که بشه تو این دنیا من تو رو رها نمی‌کنم. من مثل مادرم نمیشم. همه میگن آدم خوبی بوده. ولی همین که منو رها کرده پس نشون میده آدم خوبی نبوده. یه مادر هیچ وقت دست از بچهش نمیکشه. حرف میزدم و صورتم خیس اشک شده بود. یا به خودم اومدم و دیدم یکی تون داره به در میکوبه. حلیمه بود. دستگیره رو بالا پایین میکرد و پشت سر هم صدا میکرد. رفتم سمت در رو که باز کردم حلیمه رنگ درو نداشت. منو که دید بغلم کرد و گفت خدا رو شکر. خدا رو 1000 مرتبه شکر. مردم و زنده شدم. دختر چرا در رو قفل کردی؟ با این حرفش یهو چشمم به پشت سرش افتاد که دوباره همشون اون پشت جمع شده بودن. مهین که کناری ایستاده بود گفت والا واسه جلب توجه چه کارایی که نمی‌کنه. حلیمه رو کشیدم داخل و در رو بستم چون اصلا حوصله این جماعت خاله زنکو نداشتم. حلیمه کنجکاو صداشو آورد پایین و گفت چته دختر؟ چرا این شکلی شدی؟ جهانخان چی گفت؟ چی بگه حلیمه؟ رسولو دیده که باز رفته تو همون خونه یه زن تنها هم هست. خاک بر سرم. چی بشه؟ مگه دفعه‌های قبل از من چی شده؟ حالا هم همون. یعنی نمیخوای کاری کنی؟ چه کنم حلیمه؟ با این بچه تو شکمم تنها کار اینه که رسولو راه ندم. همینم خوبه. اما تا کی میخوای این کار رو ادامه بدی؟ شونه بالا انداختم و دیگه هیچی نگفتم. 2-3 روزی بعد از اون ماجرا بلقیس اومد و توی عمارت مون پیشم و بعدم رفت سر خونه زندگیش. ولی توی همون چند روز متوجه شدیم که مریم هم دوباره آبستنه. اینو بلقیس که معاینش کرد اعلام کرد و نگم از لحظه‌ای که هاجر خانم متوجه شد که مریم آبستنه. گل از گلش شکفته بود و مدام میگفت شاید مریم زودتر پسری بهشون هدیه بده تا من. توی اون چند روز منم حسابی پاپی بلقیس شده بودم تا بلکه از گذشته ها برام بگه. اما اون میگفت حالا وقتش نیست. میگفت وقتی میخوایم چیزی از قدیم بگیم باید چند نفر قضیه حضور داشته باشن. میگفت اگه تنها باشی نمیتونی اصل مطلب ادا کنی. من هم وقتی مقاومتشو دیدم دیگه اصراری نکردم. اون روزا من اما رسولو با اتاق راه نمیدادم. ولی شب به شب میرفتم پشت پنجره و میدیدم که آخر شب از در عمارت بیرون میزنه. و قطعاً صبحها وقتی که من خواب بودم قبل از طلوع آفتاب برمیگشت و من توی دلم خون گریه میکردم و به شدت ازش بیزار بودم. اون وسط مطمئن بودم هاجر خانم و حاج جعفرم یه چیزایی میدونن. ولی خب انگار اونا هم ترجیح میدادن روی کثافتکاری رسول سرپوش بذارن. وارد ماه 7 شده بودم و شکمم حسابی بزرگ شده بود و یه جورایی خجالت میکشیدم از اینکه با اون شکم سر سفره بشینم. مریم هم حدوداً 2 ماهه بود و بازم مثل سری قبل چنان پت و پهن از همون ماهای اول نشست و برخاست میکرد که انگار زن 9 ماه است. هاجر خانومم مدام میگفت اصلا همه چیش فرق داره با آبستنی اولش. مطمئنم پسره.
از جهان خانم دیگه هیچ خبری نبود. حلیمه میگفت اومده وسایل ضروریشو برده و گویا رفت و آمدش توی این سرما و برف و بارون براش سخت بوده. با رسول هم همچنان سرسنگین بودم. چند باری اومده بود منت کشی، اما بار آخر که اومد گفت تابان اشتباه کردم، تو درست میگی. گفتم معلومه که من درست میگم. الان میگی اشتباه کردی ولی فردا دوباره همین بساطه. نیست تابان، باور کن. اصلا میدونی چیه؟ من شاید رفته باشم اون خونه، ولی تو فرق داری. نمیشه ازت گذشت. گفتم به مهینم همین حرفا رو تحویل میدادی. مهین کاری نداره من باشم یا نباشم. تازه نباشم هم انگار خوشحالتره. منم همینطور رسول. اون وقت واسه همین دعوا میکنی؟ عصبی گفتم دیگه اینقدر هم بی غیرت نیستم رسول. بابای بچمی. باشه، هرچی تو بگی درسته. فقط بذار تو این اتاق بیام، کاری بهت ندارم. و اینجوری شد که پای رسول دوباره به اتاق باز شد. نمیتونستم خودم رو گول بزنم که. بالاخره پدر بچم بود. یادم یه شب سر سفره شام بودیم که جهان سر و کلش پیدا شد. نمیدونم چرا با دیدنش، اما ته دلم احساس کردم دلم براش تنگ شده بوده. اما به خودم نهیب زدم و به اون حس توجهی نکردم. جهان با تعارف عموش اومد سر سفره نشست که حاج جعفر پرسید بی خبر اومدی پسر؟ چند وقتی یه خبری ازت نیست. کارا گیر کرده عمو جان. بعد افتادم تو هچل. چرا؟ دولت از یه ور، اهالی از یه ور. اهالی؟ کدوم اهالی؟ اهالی ده کریم خان. ادعای زمین رو ملک کردن. حاج جعفر گفت مگه از زمین قباله نداری؟ چطور ادعا کردن؟ چه میدونم. میگن چون یه ور زمین سمت ده اوناست، اونا هم سهم دارن. حاج جعفر دستی به محاسنش کشید و گفت خوبه والا. یهو پاشن از شهرم بیان بگن ما سهم داریم، چون آفتابی که به ما میتابه به زمین شما هم میتابه. آخه دولت دیگه چرا؟ کاغذبازیاش دیگه عمو جان. اگه اینه که دولت رو میشه حل کرد. ولی اهالی روستای کریم خانو دست کم نگیر عمو جان. براتون دردسر نشن. چی بگم عمو؟ دنبال یه راه حلیم که درگیری نشه. واسه همینم اومدم. راه حل چی هست؟ بریم حرف بزنیم عمو. شما و نصیر خان برید با کریم خان حرف بزنید. با این حرف یهو جعفر خان رو ترش کرد و گفت نصیر خانو ببری کافیه. من نمیتونم بیام. ولی عمو جان، یه وری این قضیه شمایید. محمد یهو پرید وسط حرفشون و گفت ربطش به حاج بابا چیه؟ جهان نگاهی از سر کنجکاوی به عموش انداخت و گفت عمو. حاج جعفر که انگار ناراحت بود از اینکه اون بحث پیش اومده گفت بعدن حرف میزنیم جهان. ولی محمد ادامه داد چرا بعدن حاج بابا؟ چی رو دارید از ما پنهون میکنی؟ چرا ما خبر نداریم که توی کار جهان شریکیم؟ حاج جعفر عصبانی گفت شراکتی در کار نیست و خواست بلند بشه بره که رسولم زبون باز کرد و گفت راست میگه محمد آقا جون. چرا ما بی خبریم؟ حاجی برگشت روی رسول و گفت نه که ما از همه کارهای جناب عالی با خبریم، به همون دلیل. محمد اما اعتراض کرد چرا حرفو عوض میکنی حاج بابا؟ همین الان جهان گفت یه طرف قضیه شمایی. من شریک هیچی نیستم پسر. جهان که سکوت کرده بود بالاخره به حرف اومد. اما عمو. حاج جعفر انگشت اشاره‌اش رو بالا آورد و گفت ببین پسر، روز اول گفتم اون زمین توی ده منه و جز اراضی منه درست. خواستید بخرید، گفتم این زمین جز ارث آقات بوده، بگیر و ببر و تمومش کن. نیاز به خریدن نیست. اصلا مال خودته. جهان گفت ولی عمو جان، قباله به نام شماست. گفتم میام انتقال میدم. محمد ابروی بالا انداخت و گفت چرا زمینی که قبالش به نام شماست مال عمو بوده؟ بعدم اون همه زمین میدونید چقدره؟ حاج جعفر غرید. بله میدونم. نمیخواد شماها به من چیزی یاد بدید. اون زمین مال بزرگخان بود. برادرم جهانگیر که فوت کرد، عالم خانم مادر جهان سر یه سری مسائل همه چی رو گذاشت و رفت. فقط یه مقدار کم به قدر مهرش ازمون گرفت. ولی اینا همه ارث جهانگیر بوده و من نمیتونم ارث برادرمو بخورم. رسول گفت ولی بزرگخان بعد از جهانگیر خان مرده. حاجی رو کرد به رسول و گفت چیه؟ نکنه توقع داری بیام از تو اجازه بگیرم؟ مال و منال خودش بوده. درسته به نام من بوده، ولی مال جهانگیره. محمد ادامه داد ولی همه اون زمین قبالش به نام شما نیست که. من دیدم یه حد وسطی هست. یه حدی بین زمین نصیر خان و زمین ما. کم هم نیست اون زمینا. اون مال کیه؟ نکنه اون مال ما بوده و خبر نداشتیم. خیر پسر، اون مال ما نیست. جهان گفت نه شما چیزی گفتید نه نصیر خان. پس یعنی مال نصیر خانه؟ خیر، مال اونم نیست. جهان گفت پس که حاج جعفر گفت مال کسیه که دیگه نیست. ولی عمو جان،
قباله کلا به نام شماست و یکی هم نصیرخان. اون وسط. بله عمو. عجل مهلت نداد که قباله به اسمش بشه. واسه همینطور بدون سند و مدرک مون. خب بالاخره ورثه چیزی عمو داره. اونم به وقتش رو میشه. جهان با این حرف شروع کرد به خندیدن و گفت عمو جان مسخرمون کردید. یعنی چی به وقتش؟ ما داریم ساختمون میسازیم. تموم بشه کارخونه شروع به کار میکنه. اون وقت اگه اومد و گفت راضی نیستم چی؟ نمیگه. برفرض که گفت پولشو میدید. عمو جان این کار شوخی بردار نیست. اگه پولو نخواست و زمینو خواست چی؟ نمیتونم بگم بفرما از وسط کارخونه بردار. تو نگران این چیزاش نباش جهان. من ضمانت میدم. جهان که دید بحث کردم با عموش بیفایده است گفت همه اینا به کنارم. الان اهالی ده کریم خانو چه کنیم؟ حاج جعفر گفت با نصیر خان برید حل و فصلش کنید. ولی منو ببین جهان. آروم و بی درگیری و بی درد سر. حواست باشه. خب عمو جان میگن شریکیم. چیزی ندارن. یه حرف رو حواس. چیزی دستشونه بیارم وسط. بسم الله. حاجی این حرفو زد و رفت توی اتاق خودش. اما محمد عصبی رو به جهان کرد و گفت ببینم تو زمینو از نصیرخان خریدی؟ نه. محمد عصبی خندید و گفت خوبه والا. مفت صاحب اون همه زمین شدی. جهان جواب داد چه مفتی؟ نصیرخان داده به شاهین. شاهینم پسرشه. محمد گفت کاری به اون ندارم. تو چی؟ تو که مفت از بابای ما برداشتی. منو ببین محمد. من خواستم بخرم. اما عمو خودش گفت مال آقاته. تو هم خوشحال. چه خوشحالی محمد. ارث آقام بوده. آقایی که اصلا ندیدمش. ندیده باشی. اینم مقصرش ماییم. جهان که معلوم بود به زور خودشو کنترل میکنه گفت چرا بی ربط میگی محمد؟ کی گفت مقصر شمایی؟ دارم میگم وضعیت اینه. محمد انگار اما بعدش نمیومد با جهان درگیر بشه. داشت میرفت سمتش تا دست به یقه بشن که رسول بینشون ایستاد و گفت حرمت نگه دارید. جهان تو هم یالا برگرد جایی که بودی. محمد تو هم آروم باش. محمد اما گفت چطور آروم باشم داداش؟ اون زمین حق ما بوده. مال ما بوده. رسول گفت میبینی که نیست. حاج بابا نمیتونه همینطوری بده به کسی. رسول میتونه. رسول خونسرد گفت میتونه محمد چون مالشه. خودشم که زنده و عاقل و حی و حاضره. پس اختیارشو داره و من و تو هم نمیتونیم حرفی بزنیم. نه خیر من نمیذارم. بعدم عصبی از در سالن زد بیرون. با رفتنش جهان ناراحت گفت واسه چی اومده بودم و چه شری به پا شد. رسول برگشت سمت جهان. یعنی بحث امشب پیش نمی اومد؟ تو نمیخواستی بگی حاج بابا زمینا رو بهت داده؟ چرا باید میگفتم؟ عمو به من گفته بود شما خبر دارید. اما میبینی که نداشتیم. اون شب جهان از همه خداحافظی کرد و رفت. بماند که بعد از رفتنش هاجر خانم چقدر غرغر کرد و پشت سرش حرف زد. من که نایستادم ببینم چی میگه. ولی صداش تا تو اتاق ما میومد که داشت پشت سر جهان عالم خانم هزار جور بد و بیراه میگفت. رسول که اومد توی اتاق گفتم تو خبر داشتی؟ نه والا. میدونستم حاجی ارث درستی به زن و بچه عمو جهانگیر نداده. ولی خب به قول محمد بزرگخوان بعد از عمو مرده و اون ارث چندانی گیرش نمی اومده. گفتم چرا حالا یادش اومده بعد از این همه سال؟ نمیدونم. اما اینکه اون زمینو الان حاجی داده به جهان شاید میخواسته وجدانش رو راحت کنه. اما اون وسط کیه؟ گفتم کدوم وسط؟ زمینی که میگفت قبالش نه به نام حاجیه نه به نام نصیرخان. اون زمینی که بین زمین این دوتاست مال کیه؟ کیه که مرده؟ گفتم خب باید بپرسید. به نظرت کی میدونه؟ نمیدونم. مگه اینکه آقا جونم خودش بگه. کنجکاو پرسیدم. میگم رسول تو میدونی دعوای حاج جعفر و نصیرخان سر چیه؟ اصلا نصیرخان کیه؟ نصیرخان دایی جهانه و پدر شاهین. آهان. خب دعواشون سر چیه؟ منم نمیدونم. از وقتی بچه بودیم هیچ وقت اجازه حرف زدن در موردشو تو این عمارت نداشتیم. اون شب فکر میکردم اون دعوا تموم شده است. ولی انگار تموم نشده بود. محمد پی اون قضیه رو ول نکرد و بارها با حاج جعفر سر اون زمینا بحث و دعوا کرد. چه توی خلوت چه علنا. دیگه همه میدونستن که اون زمینا باعث کدورتی بین محمد و حاج جعفر شده و این وسط هاجر خانم آتیش بیاره معرکه شده بود. بارها دیده بودم که محمدو پر میکرد تا علیه حاجی کاری کنه. ولی حرف حاج جعفر یک کلام بود و میگفت این زمین مال جهانگیر بوده. منم نمیخوام دینی به گردنم باشه. یادم اواخر بهمن ماه بود که یه روز حلیمه و بلقیس شال و کلاه کردن و رفتن پیش علی آقا که از شهر پارچه می آورد
تا واسه بچه‌ای که قراره به دنیا بیاد پارچه بخرن و بیارن بدوزن. بلقیس خودش لباسا رو دوخت و توی پارچه قشنگ پیچید و آورد واسم. رسولم یه ننوی چوبی قشنگ از شهر خریده بود و بالش و تشک خوشگلی هم برای توش دوخته بودن. حلیمه مدام میگفت نمیخوام قصه بخوری که مادری نیست تا برا سیسمونی بیاره. اون روز اونقدر از دیدن اون وسایل خوشحال بودم که پا شدم سرشو بوسیدم و گفتم حلیمه، به خدا که تو از 100 تا مادر مهربون تری. چی از مادری واسه من کم گذاشتی؟ فقط تنها فرقت اینه که از تو شکم تو نیومدم بیرون. هاجر خانم اما اصلا به مزاقش خوش نبود که حلیمه و بلقیس اینطور دور و بر من میپلکن و جای خالی مادرمو پر میکنن. ولی خب رسول بعد از اون قضیه دیگه اجازه نمیداد مادرش چیزی به من بگه. از اون ورم من نمیدونستم رسول باز دنبال کاراش میره یا نه. نه خودم میتونستم دنبالش کنم، نه دیگه جهانخانی توی اون امارت بود که بهم خبری برسونه. واسه همین بنا رو گذاشته بودم به اینکه سر عقل اومده. در واقع تمام فکر و ذکرم این بود که بچه سالم به دنیا بیاد. چون تنها دلخوشی من تو اون دنیا همون بچه بود و بس. اون روز با حلیمه برای بار 1000م داشتیم لباسای کوچیکش رو نگاه می‌کردیم که سر و صدایی از حیاط بلند شد. صدای سم اسباب و داد و بیداد مردا می اومد و این اصلا نشونه خوبی نبود. ترسیده و هراسون با کمک حلیمه از اتاق رفتم بیرون. بقیه همه از اتاقشون بیرون زده بودن. رو به مهین که از همه نزدیکتر بود بهم گفتم چه خبره؟ نمیدونم، ولی انگار. هنوز حرفش تموم نشده بود که دیدیم حاج جعفر سراسیمه اومد داخل. دوی سمت اتاقش و چیزی رو برداشت و هراسون از عمارت زد بیرون. هرچی هم هاجر خانم صداش زد حاجی چیزی شده یا نه انگار نمیشنید. تو حیاط آدمای زیادی بودن. درست چیزی نمیدیدم. میونه اون همه جمعیت اما جهان خانو دیدم که دستاشو قفل کرده بود و رو سرش گذاشته بود. و کمی جلوتر مردی که اون روز سر قنات دیده بودم و میشناختمش. شاهین. اونم میرفت و میومد و با جهان حرف میزد. همه کلافه بودن. آژانا که ریختن تو حیاط عمارت یهو وا رفتم. اومدن اون همه آژان یعنی اتفاق بد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.